با خرت و پرت‌های اضافت نمیدونی چیکار باید بکنی. میترسی بندازیشون دور چون بعدن لازمت میشن. این ویدیو رو ببینید، میخوایم یه روش متفاوت پاکسازی بهتون معرفی کنیم. سلام. من فرنازم. من مانیم. به مینیمال شیم شو خوش اومدید. خب برای دوستانی که تازه با ما آشنا شدن، اولین بار ما رو میبینن، ما یه مجموعه هستیم به نام مینیمال شیم. توی این مجموعه مجله داریم، پادکست داریم. اولین پادکست و اولین مجله با محوریت مینیمالیست توی ایران رو داریم منتشر میکنیم. توی یوتیوب برنامه مینیمال شیم شو، همین برنامه‌ای که الان دارید میبینید رو منتشر میکنیم. توی وبسایتمون توی بخش وبلاگ مطالبی رو منتشر میکنیم توی حوزه مینیمالیست. توی صفحه اینستاگرام مینیمال شیم هم کلی مطلب، کلی استوری، کلی هایلایت داریم که هر روز مرتب منتشر میشه. به نکات مینیمالیستی اشاره میکنیم، به نکاتی که برای بهبود زندگیمون مفید هستن اشاره میکنیم، پست میذاریم و کلی مطالب برای بهبود زندگی خودمون. پکینگ پارتی در واقع مثل یه اسباب کشی یک روزه میمونه. یعنی شما انگار که میخواید اسباب کشی بکنید، کل وسایل خونتون رو داخل یه سری جعبه قرار میدید. جعبه ها باید به صورتی باشن که روشون برچسب بزنید، بدونید که چه چیزی توی اون جعبه قرار داره. یعنی کل ماهیت این روش اسباب کشی یک روز است که تبدیل میشه به یک جشن. در واقع ما برای رهایی از وسایلمون یه پارتی چالش برانگیز یه روزه ترتیب میدیم. همه وسایل خونتون رو باید بریزید توی یه تعداد جعبه، همه‌شون. روی هر کدوم از جعبه ها یه برچسب میزنیم و روش مینویسیم که داخل این جعبه چیه. مثلا داخل این جعبه برچسب میزنیم که بشقاب‌ها هستن، یا داخل اون یکی جعبه مثلا لباس‌ها هستن، داخل اون یکی جعبه مثلا کتاب‌ها هستن و همینطور الی آخر. و یه نکته مهمی که داره، هر مکان، مثلا توی اتاق، توی آشپزخونه، مسائل آشپزخونه رو دارید جابجا می‌کنید، می‌ریزید توی جعبه‌ها، اون جعبه‌ها رو همونجا توی اون مکان، توی همون مکانی که وسایل بهش مربوط هستن می‌ذاریمشون. کل پروسه این پکینگ پارتی 21 روز الی 3 ماهه. این بسته به انتخاب خودتونه. بعضیا 21 روز رو انتخاب میکنن، بعضیا 3 ماه رو انتخاب میکنن. حالا کلا شیوه چیه؟ اینه که در طی این 21 روز یا 3 ماه هر چیزی که در طی روز نیاز دارید رو از جعبه ها خارج میکنید. فقط چیزهایی که نیاز دارید و استفادهتون رو میکنید و اون میمونه بیرون جعبه. توی این مدت هر آنچه که داخل جعبه موند و بیرون نیومد، یعنی حکم یا حکم تجدید نظر و فکر کردن در موردشو داره. یعنی که این یه چیزی نیستش که توی این مدت به درد من خورده باشه، پس میتونه بیرون انداخته بشه. اینجا دقیقاً جاییه که میتونیم از روش‌هایی که قبلا معرفی کردیم استفاده کنیم برای وسایلی که باقی موندن. ممکنه اون وسایل رو بخوایم هدیه‌شون بدیم، بخوایم دور بندازیمشون، بخوایم به بازیافت بسپاریمشون و راجع به این موضوع ما صحبت کردیم. حالا این بالا براتون میذاریم، حتما ببینید. خیلی خیلی مفیده دونستن اون نکاتی که توی اون ویدیو گفتیم برای وسایلی که خب تکلیفشون روشن نیست. اصولا برای وسایلی که خب باقی موندن روش اینجوریه، سختگیریش هم همینجاست که هر چیزی که باقی مونده توی اون جعبه ها همونجوری باید دیگه بندازیدشون دور. اصلا هیچ تصمیم دیگه راجع بهشون نمیگیریم. ولی خب ما اینجا ترجیح میدیم که خب یه سری روش‌ها هست، شاید توی اون جعبه ها چیزایی هست که نوعن، شما میتونید بفروشینشون یا هدیه بدینشون. اینا هم هستن. برای همین میگم این روشایی که قبلا معرفی کردیم حتما یه نگاهی بهشون بندازید. توی این مرحله میتونید اول از چیزای بزرگتر شروع بکنید. مثلا روز اوله و شما همه بسته‌بندیاتون رو انجام دادید. خب الان میخواید غذا درست بکنید. با نیازهای اولیه‌تون میتونید شروع بکنید این داستانو. مثلا گازتون رو باز بکنید، یخچالتون رو باز بکنید. میتونید از این چیزا شروع بکنید. این یه حالا کیویی که وجود داره. نکته دوم، میتونید برای اینکه خب یه عده براشون این سخته، خونهشون پر از جعبه است، یعنی یه حالت خفقانی بهشون شاید بده، نتونن تحمل بکنن، پیشنهاد میکنیم که میتونید از جعبه‌های شفاف استفاده بکنید. کارتونایی که شفاف داخلش دیده میشه، یه حالت حالا هویت بصری میده به خونه و حتی قابل رؤیت. میتونید از جعبه‌های شفاف برای این مورد استفاده بکنید. خب
خب قوانینشو گفتیم، الان میخوایم چالش هاشو بهتون بگیم. این روش یه سری چالش هم داره. اولین چالشش اینه که ممکنه براتون سخت و زمان بر باشه. یعنی ممکنه فرصتشو نداشته باشید که کل خونتون رو مثل اسباب کشی داخل جعبه بکنید، ولی خب وقتی تصمیم میگیرید که این کارو بکنید بعدش متوجه مزایاش هم میشید. یعنی در کنار سختی‌هاش مزایاش هم خیلی زیاده. نمیشه گفت روش خیلی آسونیه، اما برای کسایی که عاشق چیزای چالش برانگیز و سختن به نظر ما خیلی روش خوبی میتونه باشه. و اینو در نظر بگیرید که 2 نفر این روش رو معرفی کردن که خودشون از این روش استفاده کردن. یعنی یکیشون از این روش استفاده کرده عملاً و نتیجه گرفته، یه رویداد اجتماعی شده، یه عده زیادی هم این روش رو انجام دادن. اگه اونا تونستن پس شما میتونید. ولی خب درباره مواجهه با این روش، خب برای کسایی که سخت براشون چالش برانگیزه، خیلی نمیتونن باشه ارتباط بگیرن و این حجم یهویی داستان رو نمیتونن بپذیرن، روش‌های دیگه‌ای هم وجود داره. خب برای پاکسازی گفتیم، معرفی کردیم، میتونید از اونها هم استفاده کنید. این فقط یکی از روش‌های پاکسازی. خب توی مینیمالیسم یا اصلا در حالت کلی توی موضوع پاکسازی خونه و رها شدن از وسایل اضافه، روش‌های مختلفی وجود داره برای آدم‌های مختلف که خب آدم‌ها با شرایط و روحیات مختلف بتونن از هر کدوم از این روش‌ها که دوست دارن استفاده بکنن. و روش پکینگ پارتی، جشن بسته‌بندی، یه روش خیلی چالش برانگیزیه. به نظر خود من یه ذهن خیلی فراخی میخواد، یه ذهن خیلی بازی میخواد که واقعا تنها چیزی که نیاز داری یه چالش، مثلا همچین چالش عجیب غریبی باشه یا تغییر سبک زندگی. تصمیم گرفتی زندگی تو واقعا سبکش رو عوض کنی، روش مینیمالیست و یا اصلا پاکسازی انجام بدی. آره یه هایی مثلا میخواید 3 ماه بری واسه خودت اصلا خونه رو بریزی به هم، همه چی رو بسته بندی کنی، یه کار عجیب غریب بکنی و ممکنه میگم به خیلی از روحیات خیلی ها نخوره، ولی خب خیلی ها دوست دارن این کارو بکنن. حالا اتفاقا یکی از چالشاش دقیقاً همینه. یعنی ممکنه که با خانواده زندگی بکنید و این اتفاق با خانواده دچار مشکل بشه. یعنی باز بستگی داره دیگه، تنها نیستید، هم خونه دارید ندارید، آدما با هم تصمیم بگیرن این کار رو به توافق برسن، همشون با هم این کار انجام بدن. شاید مثلا مامان خونه نتونه تحمل بکنه که کل مثلا 21 روز الی 3 ماه پر از جعبه باشه. ممکنه که خیلی هم اوکی باشه با این، بگی چه خوب ایول بریم سراغ این داستان. ولی خب یکی از چالشاش اینه دیگه. به هر حال من فکر می‌کنم آدمایی که تنهاان و یا آدمایی که خب حالا مثلا با پارتنرشون یا با خانواده‌شون میتونن به توافق برسن، این روشو باید انتخاب بکنن. در غیر این صورت فقط به نظرم اگر مثلا با خانواده‌تون اوکی نشدن با این داستان، بچسبید به اتاقتون. این روشو میتونید فقط توی هیت اتاقتون انجام بدید. اگه اتاق دارید تو خونه‌تون، اگه ندارید که چی، ولی اگه دارید میتونید اون اتاق اگر شخصیه و میتونید از اتاقتون شروع کنید، همون محدوده خودتون رو. چالش دیگه ای که ممکنه بعضیا باش مواجه بشن، چالش احساسیه که توی روش‌های دیگه هم ما این چالش رو داریم توی اکثر مواقع. خب ببینید یه سری وسایل هستن ما دوستشون داریم، نمیخوایم اینا رو بندازیم دور. قاب عکس، آلبوم عکس، یادگاری‌ها، هدیه‌ها و حالا چیزای خیلی مختلفی میتونه باشه. ما قبلا هم صحبت کردیم راجع به معنا. باید ببینیم که اون چیزی که داریم نگه می‌داریم، خب ببینید اول این که ما وقتی 3 ماه از یه چیزی استفاده نکردیم داخل جعبه مونده، خب اون تکلیفش روشنه دیگه و اصلا شاید یادمون نیست. بهتر اینه که اصلا جعبه رو باز نکنیم ببینیم چی توش مونده یا نمونده. درستش هم همینا. یعنی بعد از 21 روز یا 3 ماه به انتخاب خودتون دیگه هر چیزی که مونده رو همه رو باشون خداحافظی می‌کنید. ولی خب آدمیزاد دیگه میره ببینه که چیا توش مونده و همونجاست که خب میفته تو تله. یه سری چیزا رو میبینه که تا همین 1 دقیقه پیش اصلا از وجودشون آگاه نبوده، یادش رفته بود که همچین چیزی وجود داره، ولی خب تا میبینه میگه آخ یادش بخیر فلان، آخ اینو میخوام بگم، این یه دونه رو همینجوری باز دوباره اینا میمونن. یعنی این روشه که شما این همه براش زمان گذاشتید، انرژی گذاشتید، کلا ضرب در صفر میشه. ولی خب باشه اوکی، ما باید اینا رو هم در نظر بگیریم، انسانیم دیگه، احساسات داریم، باید بیایم اینا رو بررسی کنیم. گفتم قبلا راجع به اینا صحبت کردیم ما که چه چیزی به ما معنا اضافه میکنه به زندگیمون، چه ارزشی به ما اضافه میکنه، وجود اون. مثلا یک هدیه‌ای آیا خود اون هدیه است که داره ارزش به زندگی ما اضافه میکنه، بار احساسی داره، یا نه اون کسی که اون هدیه رو به شما داده معناییه که داره توی اون هدیه جلوه پیدا میکنه.
یا اینکه مثلا حس شادی، حس خوشحالی آره بهمون میده نمیده. آره اگر اون شخص توی زندگی ما هست، حضور داره، خب بهتر اینه که ما اون ارزش و اون معنا رو، اون انرژی رو، اون عشق رو مستقیما به خود اون آدمه انتقال بدیم تا زمانی که حضور داره، تا زمانی که هست، تا زمانی که داریمش تو زندگیمون به هر نحوی. از خودتون بپرسید من به این وسیله نیاز دارم. حالا میتونه بار احساسی نداشته باشه، یه چیز معمولی باشه. یه بار دیگه اونجا با خودتون مواجه بشید. من به این وسیله نیاز دارم. من چه چیزی به زندگی من اضافه میکنه تا الان که نبوده؟ چه چیزی از زندگی من کم کرده بوده؟ این چند تا سوال از خودتون بپرسید و این چالش رو سعی کنید باش مواجه نشید. گفتم اون جعبه ها که دیگه بسته شده و تموم شده این 3 ماهه دیگه خداحافظی کنید باشون. ولی گفتم 1% دیگه رفتید سراغشون، این سوالا رو بپرسید و نذارید که اون زحمات چند ماهتون یا چند روزتون از بین بره. حتی وقتی که دارید وسیله برمی‌دارید توی اون 21 روز الی 3 ماه، این سوال اونجا هم بعد از خودتون بپرسید. آیا من واقعا به این نیاز دارم؟ آیا واقعا به من احساس خوشحالی و شادی میده؟ در هر صورت این سوالیه که همیشه باید بک‌گراند ذهنمون باشه در مورد وسایل اضافه. آره و وقتی که به وسایل نیاز پیدا می‌کنید، میرید برش می‌دارید این سوالا بپرسید، جواب واقعی رو می‌بینید اونجا که چه شکلیه و چه حسی بهتون میده. چون مثلا یه مسواکی رو لازم دارید، میرید برش می‌دارید، درسته؟ اونجا خب می‌دونید لازمش داره، اصلا نیازی نیست بپرسید. در این سوال پرسیدنه باعث میشه که حس واقعی نیاز داشتن رو اونجا بفهمید چجوریه، که بعداً وقتی با چیزی که نیاز ندارید مواجه میشید و از خودتون میپرسید که من واقعا اینو نیاز دارم، اونجا میفهمید که دارید دروغ میگید به خودتون یا دارید راست میگید به خودتون. این تشخیص رو بهتون میده. یه چالش دیگه ای هم که وجود داره، چالشی که توی روابط اجتماعیتون ممکنه براتون اتفاق بیفته نسبت به اطرافیانتون، دوستاتون، همکاراتون، کسایی که میان خونتون مثلا حالا به عنوان مهمون یا هر چی توی این مدت. 2 حالت داره. یا ممکنه مورد انتقاد قرار بگیری، بگن ای بابا چه کاریه، یا مثلا این چی روشی انتخاب کردی، یا اینکه ممکنه مورد تحسین قرار بگیرید، تشویق قرار بگیرید، مثلا خیلی بگن ای ول چقدر باحال، خیلی کوله و این داستانا. هر 2 حالت شما فقط باید به خودتون اعتماد داشته باشید. اگه این روش رو انتخاب کردید برای اینکه میخواید وسایل اضافتون رو بریزید دور، میخواید خلاص بشید، رها بشید، میخواید مینیمالیست بشید، میخواید هر علتی که دارید بر خودتون مشخص باشه. اول بدونید چرا این کار دارید انجام میدید و به خودتون اعتماد داشته باشید چون شما اینو انتخاب کردید و تحت تاثیر حرفا قرار نگیرید. دقیقاً. روشی که شما پیش میگیرید برای زندگیتون، هر روشی بخواد باشه، این چالش‌ها رو به همراه خودش داره. مخصوصا چالش مواجهه با اطرافیان. مسخره کردن‌ها و دست انداختن‌ها و نمیدونم شوخی کردن با تغییراتی که شما دارید انجام میدید و خیلی وقتا اینا به خاطر اینه که اونا نمیتونن مثل شما باشن. این نتونستن و این ناتوانی رو با مسخره کردن، با قضاوت کردنهای عجیب غریب سعی میکنن خودشون رو خالی کنن. ولی خب شما میدونید دارید چی کار میکنید، یک تصمیم بزرگ گرفتید و دارید انجامش میدید. هیچی نمیتونه جلوی شما رو بگیره. و این بود روش پکینگ پارتی. امیدوارم که پارتی خوبی داشته باشید و خیلی حال کنید. گیپس گیپس گیپس. حتما بهمون بگید که موافقید اصلا با چنین روشی، چنین روش سخت و چالش برانگیزی؟ به نظرتون اصلا عقلانی میرسه؟ میخوایم ببینیم که واقعا چقدر آدم مخالف میتونن باشن با چنین تغییرات بزرگی و چقدر آدم میتونن موافق باشن باش و چه دلایلی میتونه پشت این موافقت و مخالفت وجود داشته باشه. یا اصلا شما حاضرید خودتون این روش انتخاب بکنید برای اینکه وسایلاتون رو کاهش بدید؟ آره. مراقب خودتون باشید. 20 دارید. فعلا.